اوه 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 خیس خالی شدیم با. اوه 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 شیرانی بابا دیگه دو خیلی با یه وردی بشورون. خیلی خوبه. من خیس شدم اما فیلمش نمیگیرم. بریم بریم. من گرفتم. بلاگری خیلی. اوه مواظب باش، مواظب فرمونم باش، من نمیبینم جلو رو. باشه تو نریم توی جون. نه همین فرمون خوبه. صبح زود میرم. برو راست. اونجا میتونی بدیش بالا؟ آره میتونم. چه حالتی داره این؟ آره دیگه بند اومد. نه بند نیومد احمد. آماده است دوره بزنه. یا خدا احمد نده تو آقا. همینجا وایسه گاز بده. وایسه تو آب نمونی احمد. کارمون تمومه. گاز بده کش فقط برو 20 دقیقه نمونی ما. گفتم خاموش میشه. چرا اون روشن کن. حد برم پایین. اوه خیس خالی شدیم با. اوه شیرانی بابا دیگه دو خیلی با یه وردی بشوری اونا. احمد خیس شدی. اوه درست شد. اوه خیس شد. چیا؟ زنگو میگه برق نکش مریم برو. خیس شد. راه برو یکم. الا رئیس. اوه خیس شدیم ما.
فیلمش میگیریم. رعد و برق. خیلی خوبه. من خیس شدم اما فیلمش نمیگیرم. بریم من گرفتم. بلاگری خیلی خیس خالی شدم. ارزشش داره. الان من خوش میشیم. الان باید بریم. بریم الان بعد برم میزنه. من شورچه هم اومد. باشه بریم الان ساعت 9 بازه. باشه ویدیو رو قطع کنیم. خداحافظ. به دردم میخوره. مواظب فرمونم باش. من نمیبینم جلو رو. باشه نریم توی جون. نه همین فرمون خوبه. آب داره میاد داخل. مواظب باش بابا. آب داره میاد داخل. برم این داخل. نه گیر میکنی. بریم اون بر آب نبود. فرق نمیکنه. بعد یه خروجی از این زیره در بریم. آبم بارونم قطع شده و حتی ما بارون بستم. یه برو اومد. نه روشن نمیشه. تو ویدیو داری. میتونی اوکیش کنی؟ آره. مطمئنی؟ فقط مواظب باش من نرم تو جوبا. من ممکنه یهویی نگاهم بره. از این چلفتی رو کنم بگیر. پس تو حواست به جلو باشه. مواظب باش. باید بتونی بریم اون بر. هر روی گله. حواست باشه. بزا بریم اونجا این آب میشن. یا اینکه بریم دم خونه با آمینا اون بر. بریم اون بر. بس که پایین نرده. احمد بیا این بر. بیام این بر. آره. خب یا همه رو منو هندل کن. همه رو هندل کن. آره سب کن. بگو ما میخوایم بریم اون بر.
جواب میدم. حداقل ماشین رو بذارم دم خونه. یه چیزی نمونده. بگی که عجب فیلمی بشه. ماشین باش دستشو بشه داخلش. روشن شد؟ روشن شد؟ نمیدونم گاز بده. نمیدونم چون داغ کرد. یه ذره سطح آب اومد بهتر شد. اینجا میخوای خودت بشینی ببینی میتونی اوکی؟ من بشینم تو هم گیر نخور اینجا سری بریم. آخ منم خیس شدم. از کجا باید بریم؟ آقا سر رو گله میریم داخل میشه که اونجا آب نیست. اما برو فردا ساعت 7:30 صبح هم من میخوام برم. صبح زود میرم. برو راست. اونجا میتونی بدیش بالا؟ آره میتونم. برو. آقا اونجا که ماشین رفته باید بری بالا. میدونم ولی خب بذار منم باید بیام پایین. فقط خیلی کار سختیه. بکش یهو. برو. علی. درمون برگردم. بذار منم بیام پایین. تو برو اون ور. بگی میرم 1 2 3. برو اینجا وایسا. ها دست دیگه رسیدیم. ما بریم بیرون بالاخره. اما برو اینجا بزنیم بغل من خاصی درد. یه فیلم ایستاده ساکت برو بگی. خب ولش کنده باشه. یکم هولش بدین جلوتر داره برمیگرده عقب. تو مزاسی بکش ولش. هیچ کارش نمیشه. نه اذیت میشه. یه فیلم گوشی منم بگیم اونجا. خیلی مسیر بود. ببین میتونی هندلش کنی بریم آرزو؟ چه حالتی داره این؟ آره یارو الان یارو کیف میکنه میگه بیا اینم کلوف. دریای استان مرکزی خوش اومدی. اوه ذره بارون اومده وضعیت اینه ها ببین. آسیای شرقی جنوب شرقی نه اینا اینجا بد ساختن تو رودخونه که بعد آسیب تنگش کردن بالا دستو آب افتاده این اصلا عریضش کردن تازه مثلا اینا با خاطر سیل. آسمون هم دیگه بند اومد. نه بند نیومد احمد. آماده است دوره بزنه. نگیری ها. فقط
بعد هیچ آبی نمونی که ماشین به نظر دارم سمتی نه یه جا برو تو آب ندی که گیر کردی نه برو یه جا برو که به آب نگیری تو آب برین دوباره همین آشانی کاسه موتوریا رو ندی تو آب اینم مال شب احمد نرو تو آبا همینجا وایسه گاز بده وایسه تو آب نمونی احمد کارمون تمومه اصلا حالا آب دیگه ندارم اوه یا خدا احمد گاز بده برو برو که نمونی من گاز ندادم فکر کنم اوه برو فرار کن اینجا بمونی گیر کردیم اوه سیده من گیر کنیم اینجا دیگه من نمیتونم بیام باید گاز بده رعد برقم دارم فقط برو گاز بده بکش فقط برو که سیده نمونیم ها گفتم خاموش میشه چرا اون روشن کن حتی برم پایین